در این ویدیو میخوایم در مورد بیت کوین صحبت بکنم، در مورد آلت کوین ها صحبت بکنم، در مورد ایتریوم صحبت بکنم و چگونه بتونین شما از اینا به شکل درستش استفاده بکنین. خبرهای خوبم پیش رو است. دلار ارزش خود از دست داده است. این نزولی بازار به نظر من دستکاری مارکت است و میتونه که باز دوباره ما پول بک داشته باشیم و پول بک ها میتونه که برای ما و شما فرصت خوب خرید بده، نه فرصت خوب فروش. سلام، خدا کنه که جور و صحتمند باشین. بیت کوین از شب گذشته تا فعلا تقریبا 7% تونسته که منفی شود و در این ویدیو میخوام در مورد تکنیکال بیت کوین صحبت بکنم، در مورد تکنیکال ایتریوم صحبت بکنم و همچنان که کدام پوزیشن ها رو شما میتونین که بگیرین. پوزیشن های شورت منطقی است یا پوزیشن های لانگ منطقی است. اولتر از همه میریم داخل تایم فریم هفته‌وار بیت کوین. بیت کوین اگر ببینین مناطق قیمت 74000 75000 مناطق قوی برای بیت کوین شناخته میشه که مناطق تقاضای بیت کوین است. اگر قیمت بتونه که پایینتر از قیمت 74000 یعنی مثلا قیمت 73000 کلوز هفته‌وار برای ما بده، به معنای ازی است که بازار میتونه که دیگام پایینتر بره و کدام قیمت ها رو میتونه بازار ببینه، بعدش میتونه قیمت 50000 دلار آمریکایی رو ببینه. اگر قیمت در همین سطح باقی بمونه و اینجا بعد از چند روز مثلا نمیفهم کانال جور بکنه برای خود، بر چند روز اینجا باشه و رنج بزنه مارکت، میتونه براتون بگم که پس دوباره قیمت بعدیش میتونه که حداقل 1,7000 یا 8000 دلار آمریکایی باشه و بعدش اینجا ببینیم که بازار آیا تثبیت میکنه برای ما که آیا قیمت میخواد بالا بره و ایتیج بزنه یا اینکه میتونه از این قیمت پس دوباره مارکت رو با پایین به 74000 75000. ولی این بار اگر مارکت پایین بیاد دیگه قیمت 74000 نخواد بود و قیمت میاد تا قیمت 50000 دلار آمریکایی. حالا من امروز نظرهای شخصی خودم میگم و این ویدیوی آموزشی است، ویدیویی نیست که شما کاری که من انجام میدم شما انجام بدین و شما حتما سود میکنین. نمیکنین سود و هیچ گارانتی وجود نداره که قیمت میتونه بالا بره یا میتونه قیمت پایین بره و هم حرفایی که میزنم حرفای شخصی است و جنبه آموزشی داره. قیمت هفته‌وار وقتی میبینیم بازار به شکل نزولی روان است، اوکی ما اصلا قبولش داریم. روزانه اگر ما ببینیم قیمت درست از تا اینجا رسیده، روزانه هم اگر ببینیم بازار تمایل به رشد نداره و تمایل به نشست داره، یعنی که میخواد قیمت 80000 رو به پایین بشکنه و تا 74000 75000 دلار آمریکایی برسانه خدا و این تا تاریخ 9 تا 10 دسامبر شاید باشه. به خاطر 9 تا 10 دسامبر خبرهای فدرال رزرو ما داریم. زمانی که خبرهای فدرال رزرو میاد گفته میشه که نرخ بهره در زمانی که اینا دم جلسه که هستن نرخ بهره پایین خود اومد، 0.25% پایینتر آمد. این جی پی مورگان میگه و اگر نرخ بهره در این زمان پایین بیاد به نفع مارکت است و مارکت میتونه که رشد بکنه و از اون خاطر خبرها نزدیک شده و دلار همچنان رو به پایین نشان شده. در مورد صحبت میکنیم یعنی که روند دلار نزولی شده. حالا ما اگر بیایم اینجا پوزیشن لانگ بگیریم منطقی به نظر من نیست. حالا اگر اسکالپ بگیریم مثلا تایم فریم 30 دقیقه‌ای مثلا کدام پوزیشن باز بکنم اوکی، ولی تایم فریم روزانه من نمیتونم اینجا کدام پوزیشن لانگ بگیرم. من باید منتظر باشم تا زمانی که برای من مثل اینجا اینگولف بکنه در منطقه درست، یعنی که برای من یک پین بار درست بده که اینجا من بدونم که پوزیشن لانگ بگیرم، ولی من نمیتونم فعلا بگیرم. اینجا برای من قشنگ نمودارا مثلا یا کندلا نشان میداد که رو بالا شادو زده است مارکت و اینجا جای نیست که من لانگ بگیرم و اینجا باید من شورت بکنم بازار که یک پوزیشن شورت هم گرفتم. اینجا ما براتون گذاشتیم که تقریبا 200 دلار از این بونوسای تصرفی بیکس گرفته بودم برای من ماند. بونوسای رایگان هست، مثلا وقتی میری تو ثبت نام میکنی رجیستر میکنی اونجا لینکش در دیسکریپشن هست، میتونید شما هم ثبت نام بکنین اونجا. وقتی که شما برین برای من البته پول داد به زمانی که مثلا من رجیستر کردم و 61 دلار اول برای من داد و بعد از 61 دلار برای من بونوس های دیگه فعال شد به خاطر که من ولیم ترید من اونجا زیاد بود و بونوس های زیاد فعال میشد و از اون بونوس هایی که با من فعال شد من تونستم تقریبا دیشب 800 دلار فایده بکنم فقط از یک پوزیشنی که من بالای بیت کوین گرفته بودم و اینجا مانده براتون چیزشه نتیجه شب میتونید شما اسکن بکنید و شما هم ثبت نام بکنین و شما هم شاید بتونین که رو بگیرین. هیچ گارانتی وجود نداره ولی امکان داره. نظر به خود سایت اگر ببینین امکان داره که شما بتونین پول را از اینجا دریافت بکنین. حتما برین در موردش بررسی بکنین، چک بکنین و ریسکش در نظر داشته باشین. قیمت بیت کوین فعلا 86000 دلار آمریکایی است، ایتریوم 2800 دلار آمریکایی. این 2800 ما ماهای قبل در موردش صحبت میکنیم که قیمت ایتریوم 2800 دلار آمریکایی میشه و 2800 دلار آمریکایی منطقه خوب برای خرید ایتریوم میباشه. حالا شخصا من خودم میره خریدار هستم. ما گفتم قیمت بیت کوین من لانگ میگم زمانی قیمتش به 74 75 دلار آمریکایی برسه. حالا اگر دلار ببینیم تا این فریم روزانه نزولی تا این فریم هفته‌وار اگر ببینیم تقریبا در منطقه‌ای که اینجا بازار چندین بار واکنش نشان داده رسیده و اینجا فعلا اگر بتونیم که این روند صعودی که در هفته‌های قبلی برای خود ساخته بود و باعث شد که بازار کریپتو و بازار سهام پایین بره چون این صعودی بود، اگر این زمان
اگر این خط روند خود رو به پایین بشکنن و اینجا بیاره رو به پایین، میتونیم منتظر ازی باشیم که یک پامپ دیگه داخل مارکت خواد داشتیم و این پامپ هم زمان میشه زمانی که ما روند نزولی از دلار رو ببینیم. هر قدر نزولی تر شه به ما اندازه فایدهش زیادتر است برای ما. اگر تا این فریم روزانه بیایم میبینیم که روند فعلا واکنش نشان داره. دفعه قبل که اینجا واکنش نشان داد چند درصد پایین آمد، مارکتش 3.91% پایین آمد، ولی فعلا هم تا 3.91 3.90% اگر بگیریم اینجا 96.38 میباشد. در این زمان میتونه که بیت کوین دوباره به 1,10,000 دلار آمریکایی برسد، چون فعلا ما یک روند سعودی داریم داخل دلار، یعنی روندش سقف و کف بلندتر زده است و هر زمانی که سقف و کف بلندتر میزنه به این معنی است که روندش سعودی است. و اینجا هم ببینید شکستانده شده. تا این فریم 400 که بریم ببینیم اینجا با یک کندل انگولف خیلی قوی شکستانده شده، پول بک خود زدن. اینجا مثلا اینجا ببینیم پول بک خود زده و پس دوباره بازار ریزش داره. هر قدر که زیاد بازار دلار ریزش شوه، مثلا فرض بکنین به این سمت به استقامت ها بیای پایینتر و می اندازه به فایده مارکت است. میتونه که بازار سهام، طلا، همه چیز دیگه رشد بکنن چون دلار پایین میاد. و خبرهای نو دیگه ای که اینجا هستن داخل توییتر خود میمونه، لینک توییتر هم در دسکریپشن هست، اینجا هست که ترامپ تقریبا گزارش نشان میده که ترامپ 500 میلیون دلار اتریوم در اختیار داره. همون که ارزهای خاص سودا کرد، ترامپ کوین بود، میلانیا بود یا بود بسیاری. همون زمان اتریوم هم چنان آقای ترامپ خریدی که ارزهای خاص سودا کرد که هر قسم کرد، ولی نیم میلیارد دلار اتریوم داره. و همچنان پاول نرخ بهره را کاهش خواهد داد. کریپتو دیوانه میشه اگه این کار شه. من براتون گفتم که دلار پایین میاد و بازار سهام همش پام میشه، بازار کریپتو پام میشه. و اینجا اگر اتفاقا رو شما نمیدونین ضرر خواهد کنین. به خاطر در مورد اقتصاد است، فدرال رزرو برنامه QT را متوقف میکنند. بیشتر مردم فقط به کاهش نرخ بهره نگاه میکنند، اما رویداد اصلی همین توقف Q2 است. Q2 چی است؟ از سال 2002 فدرال رزرو ترازنامه‌اش که کوچک میکرد، از سال 2022 فدرال رزرو ترازنامه‌اش را کوچک میکرد، یعنی هر بار که اوراق قرضه یا وام مسکن سر رسید میشد آن پول از سیستم حذف میشد، دیلیتش میکنن از داخل سیستم. در 3 سال گذشته بیش از 3 تریلیون دلار نقدینگی از اقتصاد خارج شده که یکی از دلایل ضعف بازارهای ریسکی بوده. یعنی 3 تریلیون دلار داخل اقتصاد آمریکا بیرون رفته چون به خاطر وقتی که کارشون تمام شده این از داخل سیستم حذف میکنن و به این خاطر نقدینگی دلار کم شده و از این دلیل تونسته که بازارهای ریسکی مثلا یکم به فایدهش نباشه. ولی در سال 2022 مثلا ترازنامه‌اش که هر چی که بود یا فلان 3 تریلیون دلار گرفته شده، از سال 2022 ما بازار سعودی داشتیم، مثلا بازار نزولی نداشتیم. البته حالا چه تغییری میکنند؟ با جایی که این پولا کامل از سیستم حذف شود، فدرال رزرو این پولا را سررسید شده را دوباره در اوراق خزانداری آمریکا سرمایه گذاری میکنه. این کار که اسمش QE نیست، اما به معنی این است که جریان نقدینگی دیگر کم نمیشه و فشار کاهش یابنده گذشته تمام میگردد. یعنی فشار قبلی که بالای دلار بوده تمام میشه، این پولا مثلا پس دوباره از بین نخواهد رفت. چرا مهم است؟ بازار خزانداری آمریکا عرضه زیادی دارد و وقت فدرال رزرو حتی به صورت آرام خرید می شود، بازدهی ها پایین تر می آید و شرایط مالی راحت تر می شود. وقت فدرال بخش از این عرضه را جذب میکنه، نقدینگی نهادهای بزرگ آزاد می شود و می توانند وارد بازارهای دیگر از جمله کریپتو شوند. این را تسهیل نرم می نامند، نه محرک، اما دیگر تخلیه نقدینگی نیست. چرا برای آلت کوین ها خوب است؟ در سال 2019 زمانی که QT پایین یافت، روند سعودی آلت کوین ها در مقابل بیت کوین آغاز شد، اما جهش اصلی در سال 2020 رخ داد، یعنی یک سال بعد از اون موقع. یعنی توقف QT فورا سعودی ایجاد نمیکنه، اما یکی از بزرگترین موانع 2 سال اخیر از بین میبرد و احتمال قدرت نقدینگی در سال 2026 را بالا میبرد. نکته اصلی توقف QT یعنی فدرال رزرو یک قدم دیگر به QE نزدیک است و هر زمان QE شروع شود کریپتو سریعترین دارایی برای رشد خواهد بود. و هر زمانی که گفتم این مطالبه که براتون یاد کردم که پولا رو دیگه دوباره حذف نکنن و داخل سیستم بگذارن که جاری شود و دوباره بخرن و بفروشن، با این پولا میتونه که نقدینگی رو بیشتر بکنه و ارزش پول پایین بره و به این خاطر کریپتو میتونه که در بلند مدت 1 سال بعدش یا نیم سال بعدش زیادتر رشد بکنه. این داده‌های اقتصاد است، اگر شما بتونید اینا رو تحلیل بکنین خیلی به فایدهتون خواهد بود. و دیگه ای که در کامنت ها حتما بنویسین برای ما اینجام که این کدام ارز دیجیتال خواهد بود در ماه دسامبر که به این شکل رشد خواهد کرد. حالا شاید بعضی کوین ها باشه که به شکل عجیب و غریب رشد خواهد کرد. حتما در کامنت بنویسین که ببینید نظریه شما چی است، کدام کوین ها خواهد بود. شاید هم در کامنت ها بعضی کوین ها را نامش رو یاد ببرن که شاید واقعا به این شکل بالا برن و مردم بدونن در موردش و برن در موردش معلومات پیدا بکنن. نهنگا زیر 100,000 بیت کوین میخرن، یعنی از قیمت زیر 100,000 و زمانی که بیت کوین میرسه شروع میکنن به خرید. اینجا ببینید که نهنگا به شکل خیلی زیاد خرید زدن. اینجا فروخته بودن، قیمت اگرچه بالا رفت، اینجا مثلا بازم فروش
فروشنده بودن، ولی زمانی که قیمت پایین میه اینا خرید شروع کرده رسن. به معنای از این است که وقت زمانی که میرن بیت کوین میخرن یا هر چیز میخرن، و معنی از این هستن که در منطقه میخرن که اینا فکر میکنن که از این منطقه دیگه پوینتر بازار نخواد بره و این منطقه خوب به خاطر خرید بیت کوین یا با هر ارز دیگه است. اینجا ببینید وقتی قیمت مثلا اینجا رنج میزد اینا خریدن به شکل بسیار زیاده و بعدش بازار هم پایین رفته، بازار اینا هم فروختن و پس دوباره زمانی که بازار بالا رفته یا اینا خریدشون بیشتر شده، بازار دیگه هم بالاتر رفته. زمانی که بازار اینجا نزدیک به قبلی خود بوده اینا شروع کردن به فروختن، با وقتی اینا فروختن کاملا مثلا خیلی زیاد سودا کردن، بعدش بازم دوباره قیمت رفته بالا. اینجا کیا بودن؟ کسایی که ریتیل تریدر ها هست، مثل من و تو، مثلا این کسایی که مثلا من ترید میکنن. این باعث شده بود که بازار بالا بره. نشته کرده که خریدشان تأثیری تو قیمت نداره چون تو OTC میخرن. خب درست از بالای قیمت تاثیر نداره، ولی خریدشان نشان دهنده ازی است که بازار میتونه که رشد بکنه، چون اینا مثلا اینقدر پول وارد میکنن به این شکل میخرن، حتما کدام چیزی رو میفهمن. خب ببینم که نشان شعورش هست. شما تلگرام دارین؟ بله، داخل دسکریپشن هست، میتونین که شما برین و وارد تلگرام ما همچنان شوین. در مورد ETF ایتریوم اگه صحبت بکنم، بلک راک از تاریخ 24 نوامبر دست از فروش برداشته و خریداری شروع کرد که آخرین بارش 28 نوامبر 68 میلیون دلار خریده بوده، ولی در داخل بیت کوین فروشنده بوده فکر میکنم. بله، تاریخ 28 نوامبر 113 میلیون دلار بیت کوین از سودا کرده، 25 نوامبر و 26 نوامبر 83 میلیون 42 میلیون خریده، ولی در ماه گذشته کاملا همیشه وقت دست به فروش داده. 500 میلیون، 400 میلیون، 300 میلیون این مقدارایی بوده که خیلی زیاد بوده. بیت کوین فروشنده بوده ولی ایتریوم خریدار بوده. اگر بیایم ما و شما ببینیم فیر اند گرید ببینیم، یعنی ترس و طمع رو ببینیم، فعلا هم مردم داخل ترس هست، ولی یک کمی از نسبت به قبلا که در نوامبر 22 که چند روز پیش بود که yearly low، یعنی که پایینترین قیمت یا پایینترین کندل اکستریم فیر یا ترس ما در تاریخ 22 نوامبر شاهدش بودیم. هر زمانی که اینقدر ترس داخل مارکت می باشه برای ما منطقه خوب خرید نشان میتونی، برای ما نشان دهنده ازی است که بازار در ترس شدید است و سرمایه گذارا همشان با سود و زیان سودا کرده رایسن به خاطر که فکر میکنن قیمت دیگه هم پایین میره. و اکستریم گرید 83 بوده که در دسامبر 1 2024 بوده، نه 25. و بازم براتون بگم زمانی که بازار سرخ میباشه مناطق خرید است و در مناطق خوب باید ما و شما بریم پیدا بکنیم که در کدام مناطق ما بریم بخریم و در کدام مناطق ما شروع بکنیم به خریداری اسطایی که واقعا بالا میره. از نظر شخصی من میتونم بیت کوین و ایتریوم خوب رشد بکنه. مثل همیشه بیت کوین مهمتر از همشون بوده، ایتریوم بعدش دومتر و بعدش هم در بهترین اسطایی که داخل مارکت هست، آلت کوین هایی که هست، میتونین که داخل از اونها لینکش دسکریپشن هست. برای شما جایزه متعدد گفته شده داخل وبسایت که میته برای شما جایزه، ولی داخل سایت برین چک بکنین، گفته که تا $300 برای شما جایزه میته، ولی حتما شما برین در موردش برین خودتون بخونین و ببینین که واقعا هم تو چیز هست یا نه هست. و اگر شما داخل افغانستان هستین، صرافی بایننس میتونه که برای شما صرافی خوب باشه، هم فیوچرز هم اسپات برای شما اجازه میده که ترید بکنین و شما میتونین که اونجا برین و این کار انجام بدین. و اگر صرافی وکس استفاده بکنین برای شما گفته که شما میتونین تا $30,000 اونجا با در نظر داشت بعضی از امورات و امتیازات میتونین که شما اونجا دریافت بکنین و زمانی که شما دریافت بکنین از اون میتونین استفاده بکنین که داخل صرافی خودشون نوشته کرده. میتونین که در لینکی که در دسکریپشن هست کلیک بکنین و برین داخل صرافی خودتون با چشمای خود ببینین و برین و در موردش معلومات پیدا کنین. تشکر از اینکه تا حال ویدیوی ما رو ببیننده بودین. حتما ویدیوی ما رو لایک بکنین، شیر بکنین با دوستانتون و تشکر از اینکه ویدیوی ما رو تا بالا دیدین. الله حافظ، نگهدار همه شما.